مسیر شگفت‌انگیز شعله‌های دوقلو یک مسیری هست که سراسر نور و عشق هست. مسیری که خیلی از عزیزان احساس میکنن توی اون مسیر دردهای زیادی رو دارن تجربه میکنن، اما در حقیقت و بالواقع اینها درمان روح و جسمشون هست. رابطه با شعله دوقلو، زمانی که جدایی بین شعله‌های دوقلو پیش میاد، اینها تأثیرگذار روی روند بیداری معنوی ما داره. اما سوالی که برای خیلی از شما عزیزان پیش اومده بود اینه که من تا کی منتظر شعله دوقلوم بمونم و چه اتفاقی قراره برامون بیفته؟ تا انتهای ویدیو با من باشید. مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. رویا تارخ هستم و خوش آمد میگم بهت به یوتیوب چنل رویا تارخ. عزیزای دلم، توی مباحث شعله های دوقلو اگر به پلیلیست شعله های دوقلو و جفت روحی مراجعه کنید، متوجه میشید چه نشانه هایی رو میبینید، روابط به چه شکلی پیش میره، از طرفی در زمان جدایی باید چه کارهایی انجام بدید، مسائل مربوط به زمان بندی های وصال و اتحاد شعله های دوقلو. همه این ویدیوها رو آماده کردم و با شما به اشتراک گذاشتم. پس عزیز دلی که اطلاعات در رابطه با این مسائل نداره یا یک سری ابهام توی ذهنش هست، پلیلیست رو تگ میکنم، حتما به پلیلیست مراجعه کنید و اگر ویدئوی جواب سوال شما رو میده، اون ویدئو رو حتما ببینید. اما برگردیم به اینکه تا کی باید منتظر شعله دوقلومون باشیم. یکی از چیزهایی که خیلی توی رابطه مهمه اینه که عشق به خود داشته باشید. چرا الان اصلا در رابطه با مبحث عشق به خود دارم صحبت میکنم؟ زمانی که من یاد بگیرم اول عشق بی قید و شرط به خودم رو داشته باشم، میام چه نوع رفتاری رو نشون میدم. شادی خودم، آرامش خودم، رشد و موفقیت خودم، اهداف خودم برام خیلی مهم میشه. و وقتی که رؤیاهای من برام مهم باشه، رسیدن به رؤیاهام برام مهم باشه، میام توجه و تمرکزم رو بیشتر میذارم روی این خواسته. و زمانی که این کار رو انجام بدم، ناخودآگاه در روند اتحاد و وصال من و شعله دوقلوم تأثیر گذاره. اما اگر این کار رو انجام بدم به خاطر خودم، یعنی که من این مسیر رو دستکاری نمی کنم، این انرژی رو دستکاری نمی کنم. ولی وقتی که بگم خب من اگر اتحاد و وصالم رو با شعله دوقلو میخوام، باید روی خودشناسیم کار کنم، روی تسلیم شدنم کار کنم، روی رها کردن شعلم کار کنم، بیام این کارا رو انجام بدم، این یعنی دستکاری کردن. چرا؟ چون من دارم اعلام میکنم که هر چیزی رو که میخوام به دست بیارم در گروه حضور و بودن شعلم هست. یعنی اگر میخوام موفق بشم، اگر میخوام حالم خوب باشه، اگر میخوام شاد باشم، همه اینا رو تحت تأثیر حضور شعله دوقلوم یا جفت روحیم در کنار خودم میبینم. و این یعنی دستکاری کردن انرژی. و وقتی که این کار رو انجام بدم، اتحاد و وصال من با شعله دوقلوم عقب میافته. حالا گفتم عشق بی قید و شرط. پس کاری که باید انجام بدیم رسیدن به عشق بی قید و شرطه. یکی از چیزهایی که خیلی مهمه توی رابطه که الان اصلا میخوام به کل براتون خیلی از افکار ذهنی شما رو نسبت به اتحاد و وصال با شعله دوقلو تغییر بدم، اینه که عزیز دلم بیا یه کاری کن، اصلا برچسب شعله دوقلو رو فراموش کن، برش دار. برچسب شعله دوقلو، جفت روحی، همدم روحی، کارمیک یا هر چیز دیگه ای رو تو بیا حذفش کن. اینجور فکر کن شخصی رو دوست داری، دلت میخواد اون شخص توی رابطه با تو باشه، دلت میخواد با اون شخص زندگی کنی، دلت میخواد جذبش کنی یا هر چیز دیگه. به این شکل فکر کن. خب زمانی که افکارت این باشه، میای چه کار میکنی؟ میای میگی که من اگر میخوام چنین چیزی رو به دست بیارم، یک رابطه خوب رو تجربه کنم، اول باید رابطم با خودم خوب باشه.
اول باید به جایی برسم که به خودم عشق بورزم، به خودم بها بدم، خودم رو بالا بکشم. و وقتی که این کار رو انجام بدی، روی خودت، روی ارزش‌های خودت، روی احساسات خودت متمرکز بشی، ناخودآگاه نگاهت به زندگی تغییر میکنه. دیگه انتظار نمیکشی. دیگه آدمی میشی که تسلیم توی این مسیر. با عشق با خودت رفتار میکنی. پس کسی که عشق بی قید و شرط نسبت به خودش داره، احساس خوبش، حال خوبش، شادیش، هر چیزی که هست رو در گرو خودش میبینه، نه در گرو طرف مقابلش. و وقتی که شما به عنوان کسی که احساس میکنه در مسیر شعله‌های دوقلو هست، این بها رو به خودت بدی، هم مسیرت رو هموار میکنی برای خودت و هم برای طرف مقابلت. عزیزای دلم، توی مسیر شگفت‌انگیز شعله‌های دوقلو گاهی وقتها ممکنه شما شرایطی براتون پیش بیاد که احساس کنید یک سری آزمون و خطاها رو دارید. بعضی از شما عزیزان سوالی رو که از من پرسیده بودید این بود که رویا، اگر من به عنوان مؤنث الهی موقعیت و شرایطی برام پیش بیاد که بخوام وارد رابطه با شخصی دیگه‌ای بشم، اون موقع باید چه کار کنم؟ آیا من اجازه دارم بخوام این کارو بکنم؟ من یه سوال از شما میپرسم و جواب سوالتون رو خودتون از طریق این سوال من میگیرید. زمانی که تو خودت رو محدود میکنی برای اینکه بخوای زندگی کنی، آیا عشق بی قید و شرط نسبت به خودت رو داری؟ اصلا ما اینجوری فکر کنیم که توی این مسیر شخصی که احساس میکنیم شعله دوقلومون هست، با وجود اینکه مطمئنیم که اون شخص شعله ما هست، آیا وقتی که کمی حس شک، سردرگمی سراغ ما بیاد، اون موقع مثلا چندین سال بگذره و ببینیم کسی که ما احساس میکنیم شعله دوقلومون هست نه سراغ ما بیاد، نه خبری از ما بگیره و روند طبیعی زندگی خودش رو داره ادامه میده، با وجود اینکه من همینجوری منتظر اون شخص بودم. بعد چند سال از عمر تو داره میگذره و تو به خودت میگی من همه عمرم هدر رفت. مثلا 5 سال دیگه، 10 سال دیگه منتظر موندم، چشم انتظار موندم، نیومد، من باید چه کار کنم؟ چرا این اتفاق نیفتاد؟ بعد اون موقع چه حسی نسبت به خودت داری؟ احساس میکنی اون عشق بی قید و شرط رو به خودت داشتی؟ ما داریم میگیم عشق بی قید و شرط یعنی که اول عاشق خودت باشی، یعنی شادی خودت، رفع نیازهای خودت، احساس آرامش خودت، رؤیاهای خودت، اهداف خودت برات مهم باشن و تو از این زندگی یک آرامش میخواستی، یک رابطه قشنگ میخواستی، اما چندین سال اینو از خودت میگیری. حالا شما بگید، آیا باید به خودتون اجازه بدید که اگر کائنات و جهان هستی، زمانی که تأکید میکنم با بند وجودتون تسلیم میشید و این مسیر رو میسپارید به کائنات و جهان هستی، به خدا، اون شخصی رو توی مسیر شما میاره که وارد رابطه با شما بشه و حتی میبینید اون شخص انسان خوبی هست و این حق رو از خودتون میگیرید. و این مسئله به کنار، مسئله بعدی، اگر به لایو مربوط به شعله دوقلو مراجعه کنید، لایو من و جناب آقای رضایی، تگش میکنم، توی اون لایو در رابطه با شعله دوقلوی کاتالیزور صحبت کردن، چیزی که اصلا من خودم این اواخر در موردش شنیدم که شخصی توی رابطه شما یا قبل از اینکه شما وارد رابطه با شعله دوقلوت بشی اومده که دقیقاً تمام نشانه های شعله دوقلو رو داشته، یا زمانی که از شعله دوقلوت جدا میشی اون شخص وارد رابطه با شما میشه که بهش میگن شعله دوقلوی کاتالیزور که دقیقاً همون احساس شعله دوقلو رو به شما میده. وقتی که از این موضوع هم خبر دارید، حالا خودتون با خودتون بشینید فکر کنید و انتخاب کنید
و من هیچ گونه دخالتی توی تصمیم شما نمی کنم. چرا؟ چون دلیلش رو بعد بهتون میگم. انتخاب کنید که آیا میخواید فرصت رو به خودتون بدید که یک رابطه رو زمانی که میدونید رابطه خوبی هم میتونه باشه و کائنات و جهان هستی این شرایط رو داره برای شما فراهم میکنه تجربه کنید، یا اینکه نه میخواید منتظر بمونید که شعلتون برگرده. چرا گفتم دخالت نمی کنم و این چه ربطی به این داشت که تا کی منتظر شعله دوقلوم باشم؟ دخالت نمی کنم به این دلیل که کارمای رابطه و زندگی شما رو من به دوش نمی کشم. دخالت نمی کنم به این دلیل که ما داریم افرادی رو که در رابطه با مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو دارن صحبت میکنن. هر کس نظریه خودش رو داره و اکثرا نظریه هاشون متناسب با اتفاقاتیه که تو زندگی خودشون میافته و نسبت به نگاه و دیدگاهی که از مسیر خودشون توی رابطه با شعله دوقلو دارن صحبت میکنن. و اینو بهتون بگم، بارها گفتم باز هم میگم، هر کسی مسیر مختص به خودش رو داره. ممکنه شخصی احساس کنه که اصلا باید مسیرش به شکلی باشه که توی رابطه با شعلش اصلا منتظر شعلش باشه و حس میکنه هیچ گونه موقعیت و شرایط دیگه ای رو نمیتونه و نمیخواد تجربه کنه. مسیر اون شخص اینه. یکی نه، یکی همون مؤنث الهی در حالی که میبینه مذکر الهیش یا وارد رابطه شده یا اصلا وارد رابطه نشده، یا مثلا بعضی از عزیزان میگن مذکر الهی ما متأهل هست. بعد میاد میگه که خب طرف مقابل من، شعله دوقلوی من الان داره زندگیش رو میکنه و مطمئنه که اون شخص هم شعلشه. شرایط براش پیش میاد و پیش خودش میگه شاید این کسی که الان میخواد وارد رابطه با من بشه، این شخص بخواد یک سری آزمون و خطا برای من داشته باشه، منو با یک سری از ترس ها و تروما ها آشنا کنه. اصلا من آزموده شم و ببینم آیا من آماده هم برای اتحاد با شعله دوقلوم، و یا اینکه اصلا این شخص خود شعله من باشه. اصلا وارد اون رابطه بشم و بفهمم که مثلا اونی که توی رابطه با من بوده اون فرد مناسب رابطه من نبوده، اصلا اون همدم روحی من بوده و خیلی چیزهای دیگه به ذهنش خطور کنه و بعد بخواد تصمیم بگیره که یک رابطه دیگر رو تجربه کنه. یا ممکنه مسیر این شخص اینجوری باشه و یا خیلی از مسیرهای دیگه. شخصی میاد یه تایمی یک سری درس ها رو به عنوان یک راهنما به مؤنث الهی میده و بعد از مسیرش خارج میشه، مسیر برای شخص تغییر میکنه و اون موقع به اتحاد و وصال با شعله دوقلوش میرسه و خیلی مثال های دیگه. بعد هر کسی از نگاه و دیدگاه خودش ممکنه بیاد اینو به شما بگه. اما یک واقعیت رو بهتون میگم، چون نمیخوام کارمای رابطه هیچ کس رو به دوش بکشم. اول اینو بهتون میگم که عزیزای دلم، مسیر هر کسی متفاوته. دوم، ممکنه برخی از شما احساس کنید که شخص شعله دوقلوی شما باشه. ممکنه برخی از شما درگیر زخم‌های کودک درونتون باشید. کسی توی مسیرتون اومده و به خاطر احساس نیاز محبت که به شخص داشتید اومده یه خلایی رو برای شما پر کرده، از طرفی یه جا یک سری ترس‌ها و نگرانی‌ها به شما داده و شما رو روبرو کرده با مسیر معنویت و یا یه جوری رفتار کرده که شما بعد از اون دردی که کشیدی و از اون رابطه خارج شدی، خود به خود به خاطر اینکه خودت رو لایق یک زندگی خوب میدونستی، ناخودآگاه وارد مسیر خودشناسی و آگاهی هم شدی و همین باعث شده که احساس کنی شعله دوقلوی تو هست، در صورتی که ممکنه یه وقت نباشه و 1001 اتفاق دیگه. بعد بخوای حق زندگی رو از خودت بگیری، حق اینو که اصلا ممکنه یک زندگی بهتر و قرار باشه تجربه کنی از خودت بگیری. و مورد بعدی عزیزای دلم، گفتم هر کسی مسیر خودش رو داره، هر کسی شرایط خودش رو داره و چیزی که خیلی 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 مهمه که قاطعانه بهتون میگم، اینو مد نظرتون داشته باشید، هیچ کس
تحت هیچ شرایطی نه میتونه و نه اجازه داره که بیاد به شما بگه این شخص شعله شما هست یا نه. خیلی از عزیزانی که به من دایرکت میدن، پیام میدن، رویا جون این شعله من هست، من این نشونه ها رو دیدم، این تشابه چهره رو دارم، این رفتارها رو دیدم، سنگینی دارم از طرف مقابلم حس میکنم، نگاهش رو حس میکنم، انرژیاش رو حس میکنم و هر چیز دیگه. زمانی که راهنماییش میکنم در انتها بهش یک چیز میگم: به قلبت رجوع کن، به ندای قلبت اعتماد کن. و اینو الان به شما میگم و تأکید میکنم: تنها کسی که میتونه به شما تأییدیه 100% برای اینکه آیا اون شخص شعله شما هست یا نه رو بده فقط خودتون هستید. گواهی قلبتون هست، همون حس شهودیتون هست. اگر 100% مطمئن شخص شعله دوقلوی شما هست، هر موقعیت و هر شرایطی هم که براتون پیش میاد تصمیم گیری با خودتونه. هیچ کس نمیتونه دخالت کنه و هیچ کس حق اینو نداره که حتی مؤاخذتون کنه، بهتون بگه تو الان اگر توی مسیر جفت‌های روحی هستی حق اینو نداشتی که وارد رابطه با یکی دیگه بشی. تو مؤنث الهی هستی، باید حتما منتظر بمونی، نمیدونم وقت خودت رو، همه چیت رو بذاری روی خودت و تمرکزت روی خودت باشه و حقی نداری رابطه دیگه ای رو تجربه کنی. هیچ کس حق چنین چیزی رو نداره به شما بگه. من قاطعانه میگم. چرا؟ چون هیچ کس جای شما زندگی نمیکنه و هیچ کس اجازه نداره به جای شما تصمیم بگیره، چون مسیر خودت رو تو خودت باید طی کنی. این مسیر رشد و تکامل و تعالی فقط مال توئه و تو این کفش رو پوشیدی و این مسیر رو طی کردی. هیچ کس نمیتونه به جای تو تصمیم بگیره و خودتی که انتخاب میکنی. شاید یکی بخواد بیاد به تو درسی بده، شاید یکی بیاد و بعد بفهمی اون شعله توئه، شاید یکی بیاد و بفهمی کارمی که تو بوده و کمکت میکنه که مسیرت هموارتر شه. شاید یکی بیاد اصلا یه تایمی بخواد یک سری از موقعیت ها و شرایط ها رو برای تو فراهم بکنه که باعث همون آزمون و خطای زندگی تو باشه و فقط این تویی که تصمیم میگیری که باید چه کار کنی. و در انتها اینو بهت میگم عزیز دلم، تا کی میخوای منتظر شعلت بمونی؟ تو باید زندگی کنی، حق تو زندگی کنی. عشق بی قید و شرط اول باید مال خودت باشه. صلاح تو بر اینه که مدتی رو تنها بمونی. چرا؟ چون توی این تنهایی میخوای به قدرت برسی. بهترین انتخابه که همیشه من میگم زمانی وارد رابطه بشید که به قدرت رسیدید، که دیگه با حس نیاز وارد رابطه نمیشید. من توی ویدئویی که در رابطه با همون ویدئو رو حتما تگش میکنم، در رابطه با نوع رابطتون با طرف مقابلتون که باید چه رفتاری داشته باشید. من این ویدئو، حالا دقیقاً تایتلش رو الان یادم نیست، انقدر ذهنم درگیر مسئله شعله دوقلو بود و تمام صحبتایی که الان دارم میکنم همش دریافته. اصلا ناخودآگاه خیلی چیزها رو دارم میگم. الان فقط اسم ویدئو رو، حتما خود ویدئو رو تگ میکنم که این ویدئو رو اگر ندیدید حتما ببینید. و اینو بهتون میگم ارزشمند هستید. وقتتون، زندگیتون، هر چیزی، شما باید با قلبی باز تصمیم بگیرید، با قلبی باز رفتار کنید. و اگر مطمئن 100% هستید که در مسیر شعله‌های دوقلو هستید، میدونید که باید رها باشید، باید تسلیم باشید و اجازه بدید کائنات و جهان هستی بهتون مسیر بده. و وقتی که تمرکزتون روی خودتون باشه، به جای اینکه روی شعلتون باشه، روی آگاهیتون کار میکنید، مراقبه و مدیتیشن انجام میدید، شهودتون به شدت قوی میشه، دریافتاتون قوی میشه و اون موقع خودت میفهمی که کی باید وارد رابطه شی، چقدر باید منتظر باشی، اصلا اون شخص شعله شما هست و هر اتفاق قشنگی که باید توی زندگی شما بیفته زمانی که تسلیم میشید و از خدا هدایت میخوای و زمانی که دستت رو میذاری روی قلبت میگی که ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده، اون آدم‌ها رو میاره تو مسیرت که راهنماهای خوبی برات باشن. اون بهت الهام میکنه که باید چه تصمیمی بگیری. اگر کسی هم توی مسیرت میاد و تو میگی خدایا این آدم اگر نباید توی مسیر من باشه به هم نشونه بده، مطمئن 100% باشید که از مسیرتون حذفش میکنه.
اما شاید یکی هم توی مسیرتون بیاد که اون آدم رو میاره تو مسیرتون، چون قرار خیلی اتفاقات دیگه ای رو بعد از حضور اون آدم توی زندگیتون تجربه کنید که بهتون گفتم و اشاره کردم. پس عزیزای دلم، تا کی میخواید منتظر باشید؟ این رو خودتون زمانی که روی خودتون، روی آگاهی خودتون، روی آموخته های خودتون کار کنید، کاملا میفهمید که چه تصمیمی باید بگیرید. و یک چیز رو بهتون میگم، انتظار اتحاد رو به تعویق میندازه. دستکاری کردن توی انرژی اتحاد رو به تعویق میندازه. درگیر بودن، پیگیر بودن، دنبال کردن و هر چیز دیگه، همه اینا اتحاد و وصال رو به تعویق میندازه. اگر توی مسیری و 100% به مسیر اعتماد داری، پس تسلیم باش و اجازه بده که کائنات خودش هر چیزی رو تغییر بده. اما اگر شک داری، نگرانی، خب به آموخته های خودت علاوه بر این که اضافه میکنی، سعی کن کار کنی روی رفع شک ها و نگرانی های خودت. روی خودت کار کنی و شرایط رو تغییر بدی. روی پاکسازی 7 چاکرات کار کنی، روی شفای کودک درونت کار کنی که من در رابطه با همه اینا ویدیو توی کانال گذاشتم و باز هم آماده میکنم و با شما عزیزان دل به اشتراک میذارم. پس به قلبتون، به ندای قلبتون اعتماد کنید و اینو یادتون باشه تنها کسی که میتونه تصمیم درست رو بگیره خودتون هستید. دوست عزیزم، در نهایت بهت میگم که حتما ویدیو رو لایک کن. با عزیزان دلی که میدونی توی این مسیر هستن این ویدیو رو به اشتراک بذار. اگر مهمان کانال من هستی خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنی و با من همراه باشی. زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنی که هر ویدئویی به اشتراک گذاشته میشه مطلع بشی. در نهایت بهت میگم که تو نوری هستی روی این کره خاکی و ارزشمندی و لایق تجربه یک رابطه عالی. و در نهایت بهت میگم خیلی دوست دارم. یا حق